آقا سلام، امیدوارم حالت خوب باشه. ساعت 4 و ما طبق قولی که دادیم میخواییم کلاسمون رو شروع بکنیم. امروز با اولین جلسه آموزشی تست آخرمون همراهتون هستیم و تو این کلاسی که یا بهتر بگیم کارگاهی که میخواییم برگزار کنیم من دو تا ایده دارم. آقای سلام علیکی با هم بکنیم. سلام سلام سلام، امروز روز اول شروع مدارسم بوده، امیدوارم که بهتون درس نداده باشن. اما اگه صدای منو میشنوین یه عدد 2 یا 3 یه چیزی بفرستید. 2 2. سلام سلام بچه‌ها، اینا که مهمانن اسمشون رو درست کنن که من تو تعامل تو کلاس بتونم صداتون بکنم. سلام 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 یاسمین، سلام هستی، سلام امیر، سلام آریان، سلام نگار، سلام سمین، سلام اس اس اس، دیگه کی داریم؟ سلام توکتم، سلام سپه، سلام سلام سپه، چطوری؟ خب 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 سلام سلام. آقا امیدوارم که پر انرژی باشی. شروع سال تحصیلی تو از همینجا ساعت 4 بعد از ظهر بهت تبریک میگم. یا چند تا نکته بگم. ببینیم بچه‌ها، تمام تلاشم بر اینه که یک سری تست هایی تو این کلاس حل کنیم و شروع کنم به تدریس، کلا میفهمی قراره چیکار کنیم. یه سری تلاش ها و تمرین هایی من به شما یاد بدم که شما خودت بشی کتاب زیست. آقا کنکور 99 اونایی که شرکت کردن و سوالاشو دیدن میدانند که چه اعجوبه های سوال طراحی کرده بودن. آقا ما در این کلاس خودمان به شما میفهمانیم که کجای کتاب درسی قرار سوال بیاد. آقا این طراحی که اون سوالای خفن رو تر کرده بود از کجا تر کرده؟ از داخل کتاب درسی. خب من به تو یاد میدم سر جلسه کنکور وقتی مثلا درباره کبد داره سوال میکنه، تو هر جایی که در کتاب درسی اسم کبد اومده ناخودآگاه یادت بیاد. آقا اگر پر انرژی هستی عدد 3 برای من بفرست. بیداری بیداری، 3 رو بده بیاد، 3 رو کامنت کن، 3 رو کامنت کن، بده بیاد بده بیاد بده بیاد. دمت گرم دمت گرم دمت گرم. خب آقا جلسه اولمونه، جلسه اول کلاسمونه، میخوایم ببینیم که چی رو میخوایم صحبت بکنیم. آقا امروز من میخوام درباره ساختار لوله گوارش انسان که در کنکور سراسری دو تا سوال مستقیم اومد، دو تا سوال مستقیم از همین چند تا چیزی که امروز میخوام به درس بدم، و پتانسیل الکتریکی یاخته که در کنکور امسال دو تا سوال هم از این اومد، یک سوال به صورت مستقیم، یک سوال به صورت غیر مستقیم. خب بریم وارد کتاب درسی بشیم. آقا قوانین کلاس ما با من در تعامل باش، جزوه رو پرینت کن برای خودت، نکاتی که میگم رو یادداشت کن و از کلاس سعی کن اگر یهو قطع شدی سریع بری بیرون دوباره بیای داخل. اما وارد درس بشیم، زیاد وقت تو تلف نکنم. کنکوری های ما و بچه دهم یازدهمی که شرکت کردن به هیچ عنوان من در این کلاس نمیخوام وقت تو رو بسوزونم و بکشم. خب اما گفتیم که در کنکور سراسری 99 از این مبحث دو تا سوال اومده بود و از این دو تا مبحث بالا 6 تا سوال در کل اومده بود که ما میخوایم سوالا رو با هم بررسی کنیم و حل کنیم. اما بچه‌ها اولین تستی که میخوام بزنم یکی از تست های بسیار بسیار مهم، بسیار مهم بوده که فکر کن روش، سری سری گزینه رو بده بیاد، گزینه رو بده بیاد ببینم چه میکنی. گزینه رو بده بیاد. خیلی سنکه. خب خب 3 داریم، 2 داریم، 3 داریم. بده بیاد گزینه رو ببینم چند میزنیم. آقا جزوه رو سعی کن از جلسه بعد پرینت کرده همراه داشته باشی که به مشکل نخوریم انشالله، شما بتونید به راحتی این رو حل کنی. گزینه چند میشه؟ یهو این ناراحت شد این سیستم رو فکر کنم. آها خب خداش درست شد. اما سوال اول ببینیم بچه ها،
سوال اول سوالی است که احتمال طراحیش در کنکور به صورت ترکیبی با گزینه‌های دیگه زیاده. خوب دقت کن، سلام به همه، خوب دقت کن که دارم چی میگم. سوال اول داره میگه چند مورد از موارد موجود برای کامل کردن جمله مقابل صحیحه. داره میگه در قسمت فوقانی دستگاه گوارش انسان گزینه‌ها رو میخونم. داره میگه لایه‌های ماهیچه‌ای لوله گوارش، نوعی بافت ماهیچه‌ای در همه بخش‌ها. داره درباره ساختار لوله گوارش صحبت میکنه. میگم آقا دمت گرم، میرم وارد کتاب درسی میشم. خب ببینید بچه‌ها، وارد کتاب درسی که میشیم، من از داخل کتاب به تو یاد میدم که کجای کتاب درسی مورد سوال قرار میگیره، کجای کتاب درسی تو الان سوال اومده و ممکنه دوباره بیاد، و کجای کتاب درسی مهم بوده تا حالا سوال ازش طراحی نشده و شانس این که سوال ازش طراحی بشه بالاست. خب ما بریم داخل فصل دومون، فصل بسیار بسیار مهم، قابل اهمیت، سوالای کنکورش بسیار سوالای خفن و مهم. خب اما ساختار لوله گوارش، ببین بچه ها، ساختار لوله گوارش ما 4 تا لایه اصلی داره و صدای ما وصله آیه چیز؟ چون من خودم فکر کنم بچه ها صدای من دارین؟ صداست. خب ببینیم بچه ها، ساختار لوله گوارش انسان یک مبحثیه که همیشه مورد سوال قرار میگیره. اما این لایه های لوله گوارش ما چیست و به چه دردی میخوره؟ ببینین چند تا نکته مهم رو برای تیتروار میگم. آقا 4 تا لایه لوله گوارش داریم، از بیرون به داخل. لایه بیرونی لایه ایست که از بیرون تمام بافته دوله گوارش شما رو دور تا دورش پوشونده و داره محافظت میکنه. از جنس چیه؟ میگیم از جنس بافت پیوندیه. آقا یعنی فقط بافت پیوندی توش موجوده؟ میگیم نه آقا، از این لایه ما مویرک ها دارن عبور میکنن. آقا بافت پیوندی خودش رگ میخواد. چه نوع بافت پیوندی؟ بافت پیوندی متراکمه، یعنی رشته های کلاژن و کشسان داره که کلاژناش زیاده، انعطافش بیشتر از بافت پیوندی سسته، و همچنین توش مویرک داره. پس یعنی بافت پوششی هم میبینم، بافت پوششی هم میبینم. دیگه چی؟ میگم از لایه بیرونی اعصاب دارم وارد میشن. در زیر لایه بیرونی چی رو میبینم؟ میگم در زیر لایه بیرونی، استاد اسکرین اصلی روی صفحه ما توی فهرست گیر کرده، مگه میشه همچین چیزی؟ رفرش کن برو بیرون یه بار دیگه بتو. اما زیر لایه بیرونی ما لایه ماهیچه رو میبینیم. بچه ها یه سوال دارم، بیشترین تعداد لایه های ماهیچه‌ای در لوله گوارش چند تاست؟ آره بچه ها الان یه لحظه قطع میکنن دوباره میاد. دوتا دانیال. بچه ها درست شد تصویر؟ من نمیبینم چیزشون. خب درست شد. چند تا میبینم؟ آها 3 تا. من میگم در لایه ماهیچه‌ایم از بیرون حلقوی دارم طولی، و در معده یک لایه اضافی تری دارم به نام ماهیچه های مورب. هر ستای این ماهیچه ها ماهیچه های هستن صاف، ماهیچه های صاف تک هسته‌ای هستن، سارکومر ندارن، اکتین و میوزین ندارن، و به صورت غیر ارادی دارن عمل میکنن، و همچنین دستگاه عصبی محیطی ما در بخش خود مختار، یعنی سمپاتیک و پاراسمپاتیک، روشون تأثیر داره، و عامل به وجود آورنده حرکات کرمی و حرکات لوله‌ای ما هستن. عاملی هستن که در معده ما باعث کم و زیاد شدن مقدار چین خوردگی ها میشن و الی ماشاءالله. اما دیگه چی میبینیم؟ ما میگم آجون در این بافت لایه ماهیچه‌ای ما مویرگ خونی میبینیم، پس بافت پوششی هم دیده میشه. دیگه چی میبینم؟ میبینم آقا شبکه عصبی، نگاه شبکه، آقا این کلمه رو دقت کن، شاید کسی به تا حالا زیاد نگفته باشه. آقا شبکه یاخته های عصبی با یاخته عصبی وجود داشتن فرق میکنه. تو شکل دقت کن، شبکه تشکیل دادن، شبکه. اگه گفتن شبکه یاخته های عصبی کجا دیده میشه؟ میگه یک، تو لایه ماهیچه‌ای و همچنین در لایه زیر مخاطی ما شبکه تشکیل دادن. و در
زیر لایه ماهیچه بافت زیر مخاطو داریم. کارش چیه؟ میگیم از نوع بافت پیوندیه، مویرگ هم داره، بافت عصبی هم داره. کارش چیه؟ میگیم کارش اینه که بیاد لایه ماهیچه رو به مخاطی وصل کنه. چرا این کارو بکنه؟ برای اینکه بتونه حرکات این رو به لایه مخاطی ما منتقل بکنه. و در زیر مخاط میبینم قده، میبینم قده بافتش چی بود؟ میگفتم قده هم بافت پوششیه. چی ترشح میکنه؟ میگیم در طول لوله گوارش ماده مخاطی ترشح میکنه، آنزیم میتونه ترشح کنه و انواع و انواع مواد دیگه. و همچنین میگیم به وسیله مجراهایی به درون مخاط را داره و لایه مخاطی ما از جنس بافت پوششیه که تو بخشهای مختلف لوله گوارش کارهای مختلف مثل جذب، ترشح، گوارش و انواع کارها را انجام میده. آقا دو تا نکته من بهت میگم، این دو تا جمله خیلی مهمه. اگر فرق دیده میشود و وجود دارد، بچه ها یاخته عصبی و مویرگ یعنی خون و اینها در تمام لایه ها وجود داره، اما اگه گفتن کجا دیده میشه شبکه عصبی، میگی مخاط و زیر مخاط. اگه گفتن مویرگ کجا دیده میشه، میگی آقا جون همه جا وجود داره، اما در لایه بیرونی و لایه مخاط و همچنین لایه ماهیچه زیر مخاط و ماهیچه ما دیده میشه. پس این دوتا کلمه هم فرقشو بدون، بریم وارد تست بشیم. خب تست به ما چی میگفت؟ تست داره به ما میگه لایه در قسمت فوقانی دستگاه گوارش، یعنی در قسمت بالای دستگاه گوارش ما، لایه ماهیچه لوله گوارش بین دو بافتی قرار گرفته که فضای بین یاخته فراوان دارن. بچه فضای بین یاخته فراوان برای کدوم بافته؟ میگیم برای بافت پیوندیه. داره میگه لایه ماهیچه‌ای بین دو تا بافت پیوندی قرار گرفته. این جمله صحیحه یا غلطه؟ اگه صحیحه 4، اگه غلطه 5. اگه صحیحه 4 بفرست، اگه غلطه 5 رو بفرست. صحیحه 4 غلطه 5، صحیحه 4 غلطه 5. آها صحیحه 4 غلطه 5. دمت گرم. با این چیزایی که گفتم 4 صحیحه. چرا؟ میگیم لایه بین لایه بیرونی و لایه زیر مخاطی قرار داره. خب بین لایه بیرونی و زیر مخاط دو تاشون چه بافتی بودن؟ گفتیم بافت پیوندی. پس جمله اول جمله صحیحی است. بریم جمله دوم. میگه نوع بافت ماهیچه‌ای مری و دهان برخلاف نوع بافت پوششی آنها در بیشتر قسمت‌ها با هم متفاوت است. آقا این جمله صحیح یا غلط؟ اگه صحیحه 5، اگه غلطه 6. اگه صحیحه 5، اگه غلطه 6. اگه صحیحه 5، اگه غلطه 6. آها دعوا شده بین 5 و 6، اینجا دعواه. خب بده بیاد. آها آقا این جمله برخلاف باور صحیحه. ببینین میگه نوع بافت ماهیچه مری و دهان. آقا مری در اکثریت نقاطش همون دوتاه، به جز حالا اون قسمت ابتدایش که ماهیچه اسکلتی، در ادامهش که بندارهای ما وجود دارن، 5 تا بندار دیگه، از نوع ماهیچه صافه. اما در دهان ماهیچه های ما به صورت اسکلتی و ارادیه و میگه برخلاف نوع بافت پوششی آنها. آقا بافت پوششی آنها در اکثریت نقاطش شبیه همان بافت پوششی هن، بافت پوششی سنگ فرشی چند لایه هن، هم توی دهان و هم توی مری. پس جمله صحیح. میریم جیم. میگه در همه بخشای آن ماهیچه مخطط و یا صاف وجود داره. اگه صحیحه 6، اگه غلطه 7. اگه صحیحه 6، اگه غلطه 7. اگه صحیحه 6، اگه غلطه 7. آه 6 داریم، 7 داریم، 6 داریم، 7 داریم. بده بیاد. آقا این تست کنکور میاد. خب 6 و 7. آقا میگیم این تست غلطه، این جمله غلطه. چرا غلطه؟ میگیم بچه دهان ما مگه لوله گوارش از دهان تا مخرج نیست؟ این داره میگه در قسمت فوقانی، یعنی دهان و مری. آقا ما در دهان ماهیچه صاف، میگه در همه بخشای آنها ماهیچه مخطط و یا صاف وجود داره. آقا ما میگیم در ابتدای مری ماهیچه ها مخطط صافی نیست، در دهان ما مخطط صافی نیست طبق کتاب درسی، و در همه بخشایی که اینجا نمیشه غلطش میکنه. غلط. و دال میگه گوارش شیمیایی غذا برخلاف گوارش مکانیکی غذا آغاز نمیشود. دال اگه درسته 8، اگه غلطه 9. دال درسته 8، غلطه 9. بفرست بیا ببینم. آها دمت گرم بابا، شما خیلی خفنی. غلط. چرا غلطه؟ میگیم آقا جون گوارش شیمیایی و مکانیکی در انسان با دهان میجویم، فیزیکی
بزاق ترشح میکنیم، آنزیم آمیلاز داره، گواش شیمیایی شروع میکنه. شد چند تاش درست؟ دمت گرم آریان، دمت گرم سمین، دمت گرم دانیال، غلط، دمت گرم، دمتون گرم، دو تاش. اما سوال بعدی، سوال دو رو حل کن، گزینه بده بیاد ببینم بچه ها چند چندن با. آها اصلا دیده نمیشه بچه ها، سوال دو دیده نمیشه؟ دیده میشه که بچه دارن جواب نشده، دیده نمیشه. یک داریم، خب چی دیگه داریم؟ چهار داریم. علی میگه چهار، علیرضا میگه یک، مریم میگه گزینه یک. خب جنگ فعلا بیشتر روی یکه. بقیه آها نگار میگه یک، دمتون گرم. خب میگه در هر لایه لوله گوارش، که سلول‌هایی با فضای بین سلولی اندک یافت میشه. آقا فضای بین سلولی اندک در کنکور 98 در 3 گزینه و در کنکور 99 در 2 گزینه مطرح شده. این کلمه فضای بین سلولی اندک، اگه راست میگی تایپ کن ببینم برای کدوم بافته، خصوصیت کدوم نوع بافته. مریم نفر اول، دمت گرم. فاطمه، دانیال، توکتم، دمتون گرم. بافت پوشش داره میگه تو لوله گوارش هر جا بافت پوششی میبینیم، گفتم حواست باشه در تمام لایه ها مویرگ وجود داره، در تمام لایه ها بافت پوششی میبینیم. پس بعد یه گزینه انتخاب کنیم که درباره همه لایه ها صدق کنه. خب سوال دو، من از گزینه چهار شروع میکنم، به یک میرسم. میگه که این لایه در لوله در گوارش غذا و یا جذب مونومرهای موجود در لوله گوارش نقش داره. آیا یه سوال دارم الان دارم میگه در هر لایه. الان یه سوال دارم، لایه بیرونی ما توی جذب چه نقشی داره؟ لایه مایچه ما که توش مویرگ وجود داره چه نقشی داره؟ پس نقش نداره، غلط. گزینه 3 میگه یاختای اصلی بافت عصبی یافت نمیشه. آقا تو بافت مایچی و زیر مخاطیمون که مویرگ هم داشتن، بافت پوششی هم داشتن، مگه شبکه یاخت عصبی نداشتیم؟ میگیم چرا، پس میگیم دیده میشه، غلط. میگه قطعا سلول هایی با چندین هسته در سیتوپلاسم خود یافت میشود. چندین هسته، سلول هایی با چندین هسته، یه چیزی که تو کتاب خیلی اومده، ماهیچه های اسکلتی هست. ماهیچه های اسکلتی در اغلب موارد چند هسته هست. آیا در تمام لایه ما ماهیچه اسکلتی داریم؟ میگیم نه، ماهیچه صاف هست. و اگه ماهیچه اسکلتی هم باشه در تمام لایه هم نیست، غلط. و گزینه یک که جوابمونه، میگه قطعا سلول های ماهیچه‌ای با قابلیت انقباض غیر ارادی نیز یافت میشود. اما گزینه یک دقت کنید چرا درسته. این گزینه سلطان گزینه های آزمون امروزمونه. محسا بچه ها ببینید، من این تستار دارم براتون حل میکنم که یاد بگیرین، تون توضیح میدم، چشم سرعت کلاسمون رو کم میکنم. ببینید بچه ها، گزینه 4 گفتیم که آقا در تمام لایه ها بافت پوششی وجود داره، چون که در همه لایه ها رگ وجود داره، برای همین غلطه. گزینه 3 میگه یاختای اصلی بافت عصبی یافت نمیشه. آقا جون یافت میشه، اگه میشه زیر مخاط مایچه همشون یاخته عصبی دارن. گزینه 2 میگه قطعا سلولی با چندین هسته دارن. گفتم سلولی با چندین هسته یعنی مایچه اسکلتی، گفتیم در لایه هامون در همه لایه که مایچه اسکلتی دیده نمیشه، برای این غلطه. اما گزینه 1 گزینه فوق العاده مهمه. بچه‌ها داره میگه در تمام لایه ها سلول های مایچه با قابلیت انقباض غیر ارادی نیز یافت میشه. خب یه سوال، ما در تمام لایه هامون میتونیم ماهیچه پیدا کنیم؟ کسی میدونه؟ اگه کسی میدونه در تمام لایه ها میتونیم ماهیچه پیدا کنیم؟ میگیم بله، احسنت. فاطمه دقیقا گفت. آقا میگیم رگ داریم، هستی گفت دقیقا رگ داریم. آقا
خصوصیت رگ ها، سوال ترکیبی که میگی بیا دارم ترکیبش میکنم دیگه. میگم رگ ها سه تا لایه اصلی داشتن به جز موی رگ ها. میگیم در تمام لایه ها رگ وجود داره. میگیم لگ سه تا بافت اصلی داشت، لایه بیرونی بافت پیوندی، لایه میانی ماهیچه صاف و لایه درونی رگ که مخاطب بافت پوشی. لایه میانی ماهیچه قابلیت انقباض داره و من میگم در تمام لایه ها، در تمام لایه ها من رگ میبینم پس ماهیچه میبینم. گزینه یک، گزینه فوق العاده مهم و جواب ما. آقا سوال دیدی؟ سوال دیدی؟ سوال خیلی قشنگ بودا. این سواله برای خودش گزینه یکش اکثر بچه‌ها تو اون آزمون غلط زده بودن. و خدا رو شکر اینایی که اینجا من دارم میبینم همه خفنان دیگه. الان یک 3-4-5 نفر خفن دور هم جمع شدین. اونایی هم که نیومدن جلسه بعد میان و مطمئن باشن دست دادن این کلاس. اما سوال سه رو حل کن. آقا یکش اینه، این یک. سوال سه رو حل کن. جواباتو بفرست میبینم. خیلی خوب دقت کن. این سوال سه از اون سوالاییه که معمولا سوال جونداره. انتی 3، توکتم 3، مهدی 3، هستی 3، محمد امین 1. خب الان جنگ بیشتر رو 3 و 1. خب بقیه زهرا 3، نگاه همه 3، دمت گرم 3. پس یعنی داره میگه 3 جوابه. خب سوال بدیاد بدم حل کنی. بچه ها سوال هایی که شکل در کنکور سراسری میده یا هر آزمونی یاد بگیر. در این سوال ها ابتدا نامگذاری کن. آقا نامگذاری 10 ثانیه وقت تو میگیره ولی درصد اشتباه کردن تو میاره پایین. بیایم نامگذاری کنیم. میگیم آقا جون یک چیه؟ میگیم یک مریه. دو چیه؟ میگیم بنداره انتهای مریه. بچه بنداره انتهای مری جزی از معده نیستا. تو کنکور سراسری درباره بنداره ها سوال اومد. چند تا نکته درباره بنداره ها بگیم، بریم توی کتاب درسی بنداره ها رو هم بررسی کنیم. ببینیم بچه بنداره ها چی بودن؟ میگفتیم بنداره ها 6 عدد بودن. برای اینکه یادت بمونه که چند تا بنداره داریم اینه، آقا از هر بخشی به یه بخش جدیدی تو لوله گوارش رفتی یه دونه بنداره داریم. یعنی چی؟ یعنی از حلق به مری رفتی یه دونه بنداره ابتدای مری. از چه نوع ماهیچه‌ایه؟ میگه ماهیچه اسکلتی چند هسته‌ای و انواع نکته‌هاش دیگه. بعد از مری میخوایم بریم به معده، یه دونه بنداره، بنداره انتهای مری، ماهیچه صاف، فقط هم ماهیچه حلقوی داره. انتهای معده به روده باریک، بنداره پیلور. انتهای روده باریک به روده بزرگ، یه دونه بنداره. و در مخرج هم 2 تا بنداره که بنداره خارجی اسکلتی و بنداره داخلی صافن. پس ما گفتیم هم ماهیچه های صاف میبینیم در طول لوله گوارش برای ساخت بنداره و هم ماهیچه اسکلتی. آقا نکته بعدی، این کلمه در تمام کتاب درسی درسته. هر وقت اسم بنداره یا اسفنکتر رو شنیدی، یعنی تو ساختارش ماهیچه داره. هر وقت اسم دریچه رو شنیدی بدون ماهیچه نداره. مثال بزنم، چشم، میگم بنداره ها مثل بنداره اسفنکترینا ماهیچه داشتن دیگه، اما دریچه های قلبی ماهیچه ندارن، دریچه لانه کبوتری ماهیچه ندارن، هیچ کدومشون دریچه اسمش رو شنیدی یعنی ماهیچه نداره. اما بریم تست سوال کنیم، نکات شو گفتیم، تست سوال کنیم. میگه چی؟ میگه که به دنبال شل شدن بخش 2 همواره مواد وارد بخش 3 می شوند. داره میگه اگه بنداره انتهای مری شل بشه همواره مواد وارد بخش 3 می شن. غلط. این یه بیماریه که میتونه داخل کنکور 1400 سوال بیاد. بی برو برگرد. چه بیماری؟ رفلاکس. گوش کن. رفلاکس چی بود؟ در اثر استراب مثل ترشح انواع هورمونا، سیگاری بودن، الکل، همه اینا ممکنه چی بشه؟ بنداره دیفالتن منقبضه، مشکل دار بشه ممکنه شل بشه. و پس
اگر شل بشه غذا داره برمیگرده به سمت مری، حتما از سمت مری به سمت معده نمیره. پس غلط. گزینه دو میگه در ساختار بخش 3 سلای معده است، سلای ماهیچه داره، همانند بخش 1 3 تا لایه ماهیچه شرکت دارن. آقا بخش 1 فقط طولی حلقوی، اون معده است که 3 تا داره، پس اینم غلط. میگه در ساختار اندام 3 یعنی معده برخلاف اندام 1 یعنی مری ممکن نیست یاختهای چند هسته مشاهده شود. میگیم بله. چرا؟ میگه یاخته چند هسته گفتم یعنی ماهیچه اسکلتی، گفتم بنداره ابتدای مری ماهیچه اسکلتیه، پس یعنی تو مری ماهیچه اسکلتی میبینم، ماهیچه صاف هم میبینم، اما در معده فقط ماهیچه های صاف میبینم. قربانزاده یه چیزی بگو که من یادم بمونه، سر کنکور یادم بیاد. یه سوال دارم، شما میتونی معدت رو خودت به خواست خودت منقبض کنی یا شلش کنی؟ میگم نه. پس یعنی ماهیچه اسکلتی نداره. تموم شد رفت، تموم شد و رفت. و گزینه 4 چرا غلطه؟ میگه درون بخش 1 برخلاف بخش 3 گوارش شیمیایی فراوان‌ترین لیپیدهای رژیم غذایی. آقا این جمله تو کنکور 99 ممکنه بیاد، فراوان‌ترین لیپیدهای رژیم غذایی چیه؟ دمتون گرم. توکتم گفته بود استفراغ برای گزینه 1، رفلاکس. دمت گرم. آقا این گزینه 4 فراوان‌ترین لیپیدهای رژیم غذایی چیست؟ آها آریان مرسی، مرسی فاطمه، مرسی سپر، مرسی دان. دمتون گرم. تریگلیسیریدها. میگه گوارش شیمیایی تریگلیسیریدها درون مری شروع میشه. خب این غلطه دیگه. اصلا گوارش شیمیایی تریگلیسیریدها در اصل در روده باریک آغاز میشه. متن کتاب درسی. درسته تو معده هم لیپاز یه کوچولو ترشح میکنیم، ولی تا موقعی اون تریگلیسیریدها هم کوچیک نشه توسط صفرا که نمیتونه این کار انجام بده. پس میگیم گزینه غلط. چقدر تست مهم بود، مخصوصا گزینه یکش. این تا اینجا. اما بریم تست بعدی، تست شماره 4. 4 هر کم ببینم چند چندی. دمت گرم، تا اینجا خیلی بادال کردم. اگه تا اینجا کلاس راضی بودی یه عدد 8 بفرست، من از مشهد دارم کلاس برگزار میکنم. 8 8 8. دمت گرم، به عشق آقا امام رضا. برو سال بعدی. میخنده. برو سال بعدی، سال 4 هر کم. عشق آقا امام رضا. خب علی میگه 2. خب یه 2 بذارم اینجا، 2. بقیه علی نفر اول گفت، فاطمه میگه 1، سحر میگه 2، دوباره 2. خب سپر میگه 1، مرسی. دانیال و حسدی و علی رضا همه میگن 2. غزاله میگه 2. زهرا میگه 1. آریان میگه 1. خب جدل بین 2 و 1 حلش کنیم. میگه چند تا از جملات زیر صحیح میباشد. قربانزاده باش. میگه اسفنکتر، خوب گوش کن، خوندن رو یاد بگیر. میگه اولا چند تاش درسته. میگه اسفنکتر، بنداره، ماهیچه، اسفنکترهایی که دو بخش مختلف لوله گوارش رو به هم وصل میکنن و در زیر دیافراگم قرار گرفتن. آقا زیر دیافراگم یعنی کجا؟ یعنی از بنداره انتهای مری به بعد. از جنس ماهیچه چند هسته ای هست؟ الان من یه سوال دارم، پیلور ماهیچه صافه، تک هسته ای؟ غلط. میگه بافتی که در ساختار هر چهار لایه لوله گوارش قرار دارد، کدوم بافته؟ به منظورش کدوم بافته؟ تایپ کن، کدوم بافته؟ خب، ممنون. آها، دمت گرم. آقا نکته مهم، بافت پیوندی سس طبق متن کتاب درسی در تمام لایه‌های لوله گوارش مشاهده میشه. قربانزاده بافت پیوندی سس چیا داشت؟ بافت پیوندی سس فضای بین یاخته زیاد، داخلش مویرک، رشته‌های کلاژن و کشسان، کلاژن از کشسان ضخیم‌تر، یاخته‌های منشعب و تک هسته‌ای. و نکته بعدی، یه ماده گلیکوپروتئینی اضافه‌تر هم داشت. کسی میدونه چیه؟ یه ماده گلیکوپروتئینی اضافه‌تر هم داشت. داره میگه بافت پیوندی سس بزرگترین ذخیره کننده انرژی بدنه. بزرگترین ذخیره کننده انرژی بدن کی بود؟ آها چربی. بابا این سسته، این چربیه. غلطه دیگه، دو تا چیز مختلف.
میگه جیم، میگه لایه‌ای که بین لایه بیرونی و زیر مخاط قرار مده، یعنی داره لایه ماهیچه‌ای رو میگه، داریم میگیم لایه ماهیچه‌ای تو مده سه تا بود، از بیرون طولی، حلقوی، مورم. میگه برخلاف لایه مجاور سفاق، لایه مجاور سفاق کدوم لایه است؟ لایه سفاق که میدونی چی تشکیل میده، میگیم اون لایه بیرونیمون در تشکیل سفاق کمک میکنه. سفاق چیست؟ میگیم سفاق پر مویرگ و بافت پیوندیه، اندامهای درون شکم یا زیر دیافراگم از بیرون دوره هم نگه میداره. میگه در مری یک لایه بیشتر داره. داره میگه لایه‌ای که بین لایه بیرونی و زیر مخاط معده قرار داره، ما میگیم سه تا ماهیچه است. برخلاف لایه مجاور سفاق در مری، لایه مجاور سفاق در مری منظورش کیه؟ سفاق گفتیم خودش لایه بیرونیه، لایه مجاورش میشه کدوم لایه؟ میشه لایه ماهیچه‌ایش دیگه. باز هم داره میگه لایه ماهیچه‌ای توی مریمون دو تاه. داره میگه در معده یه لایه ماهیچه بیشتر از مری داریم. خب این سه تا اون دو تاه صحیحه. چقدر جمله مهم، چقدر جمله مهم. و دال میگه در لایه بیرونی دیواره دوازدهه روده باریک، در لایه بیرونی یعنی بافت پیوندی پوشش است، میگه امکان نداره که یاخته دوکی تک هسته‌ای دیده شه. بچه یاخته دوکی تک هسته‌ای منظورش چیه؟ یاخته دوکی تک هسته‌ای منظورش چیه؟ دمت کن در سپر تو ماهیچه صاف، ماهیچه صاف. داره میگه در لایه بیرونی نمیتونه ماهیچه صاف بیم. کی گفته؟ رگ تو دیوارش گفته ماهیچه صاف داره، پس دیده میشه. پس اینم غلط شد. گزینه یک دم اونایی گزینه یک انتخاب کرده بودن گرم، اونایی هم گزینه دو انتخاب کرده بودن احتمالا جیم رو سعی گرفته بود، دال رو سعی گرفته بودن، یا مثلا یک گزینه دیگر رو فکرم سعی گرفته. اما بریم سوال بعدی درباره حرکات لوله گوارش. فکر کن گزینه رو بگو تا من بعدش برات جمع‌بندی بگم. گزینه رو بگو، برو سوال پنج. بدو. اینجا کیار داریم؟ هستی علی، آل سوین، نیک، سمین، توکتم، اس اس اس، آریان، سارا، مهدی، فاطمه، بقیه اون پایین نمیبینم. دو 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 اکثرا میگن. الان سه نفر، چهار نفر، دو. خب آها دار. زهرا اکبری، زهرا رجبی، نگار نادری، سحر اچ ام، امیر فلان، انتی، سپر، فاطمه، سارا، علی جان، دانیال، امیر رضا، مریم، شقایق، غزاله، علی رضا، مهسا، زهرا مظلومی، سه تا یک، رهابیا، زهرا علی اکبر. خب همه میگن دو. خب بریم جمع‌بندی بگیم درباره لوله، حرکات لوله گوارش. آقا ببین لوله گوارش، لوله دهان تا مخرج دو نوع حرکت داره. اول بدون که این حرکات را کی ایجاد میکنه؟ میگیم این حرکات را همون لایه ماهیچه‌ای ایجاد میکنه. خب پس بریم داخلش. میگیم آقا دو نوع حرکت ما میبینیم به نام کرمی و قطعه کننده. آقا سوال یک، حرکات تو زیست همه گزینه‌ها رو بررسی بکنید 100 درصد دارین. حتی اگه به گزینه درست رسیدید، سلام استاد قدیرزاده عزیزمون، بچه ها استاد شیمیمون جز دو سه نفر اول فکر کنم که تونستن در کنکور تجربی شیمی رو 100 بزنن، یعنی داخل سایت قلمچی برین به بقیه دبیرها رو نگاه کنین، فقط قدیرزادهمون تو مشهد فکر کنم با یکی دیگه مثلا 100 زدن. آقا خدا قوت به شما، ممنون که تو کلاسمون حاضر شدیم، بچه ها یک خدا قوتی گفتین. بچه ها با قدیرزاده همین سلام میکنین. اما دو تا حرکت میبینیم بزرگوار، دو تا حرکت میبینیم توی لوله گوارش ما. آقا این دو تا حرکت میشه حرکات کرمی و قطقطه کننده. بچه ها حرکات کرمی رو کجا میبینیم؟ میگیم در سر تا سر لوله گوارش، یعنی از دهان رد کنیم برسیم وارد مری بشیم، حرکات لوله گوارشمون، حرکات کرمی شکلمون دیده میشه. آقا حرکات کرمی شکل چگونه خودش را نشان میدهد؟ میگیم دو تا کار میکنه. یک، اینکه غذا رو با یه سرعت مناسب، اوه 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 جمله مهم، حرکات کرمی شکل وظیفه یک، غذا رو با سرعت مناسبی در طول لوله گوارش پیش میبرد. تق سرعت مناسب میشه خصوصیت حرکت کرمی. دو، نقش مخلوط کنندگی داره. آقا یه سوال، اگه صحیح بود یکو بفرست، اگه غلط بود دو رو بفرست. آیا همواره حرکات کرمی شکل هر دوتا نقششون رو همزمان انجام میدن؟ دمت گرم. نه، میگیم بعضی وقتا غذا میاد پشت بنداره گیر میکنه، خب جلو نمیره، فقط مخلوط میشه. و
دومی حرکت، حرکات قطع قطع کننده است. حرکات قطع قطع کننده چیست؟ میگم حرکات قطع قطع کننده از لوله گوارش در روده باریک شروع میشه و ادامه پیدا میکنه. پس این در معده و مری و دهان نمیبینیم. قطع قطع میکنه. غذا رو زیاد جلو عقب نمیبره، کوچیک میکنه. حالا یه سوال، مغز لوله گوارش از کجا میفهمه کی حرکات رو شروع بکنه؟ ببینیم بچه‌ها، زمانی که ما غذا میخوریم و داریم خدمت عرض کنم قورتش میدیم، توی این لوله گوارش ما یاته یاخته عصبی وجود داشتن. این ماهیچه های ما که کش میان، یاخته عصبی تحریک میشن، پیام میفرستن مغز، مغزم پیام میفرست که آقا حرکاتو شروع کن. این از اما بریم وارد تستش بشیم که اکثرا هم درست گفتین و گزینه دور انتخاب کردین. داره میگه در دستگاه گوارش انسان سالم، میگه در دستگاه گوارش انسان رنگ اینو رنگ قشنگ انتخاب کنم، در دستگاه گوارش یه انسان سالم میگه در حرکات کرمی برخلاف قطع قطع کننده فقط یک نوع ماهیچه دخیله. غلط، هم طولی هم حلقوی. اون بنداره بود که فقط یه ماهیچه داشت. میگه در حرکات کرمی همانند قطع قطع کننده محتوی لوله گوارش میتونن با شیره گوارش مخلوط شن. بله، این کوچولو میکنه، هی با این شیره مایه که تو لوله گوارش وجود داره ترکیبش میکنه. حرکات کرمی هم که وظیفه اصلیشون بود. پس گزینه دو جواب دم همتون گرم اونه گفتن دو. سه، میگه برخلاف کرمی برخلاف قطع قطع کننده بخشای لوله گوارش به صورت یک درمیان منقبض میشه. آقا یک درمیان مال قطع قطع کننده است نه کرمی. غلط. میگه همانند ممکن نیست مواد غذایی به سمت انتهای لوله گوارش حرکت کنه. آقا کرمی وظیفش جلو بردن غذا بود، یعنی چی که ممکن نیست؟ اون کارشو داره انجام میده. و نکته بعد، آقا حرکات کرمی شکل ما معکوس هم میشوند. بله، در هنگام استفراغ. تو سوالات مقایسه بهترین سوال قسمت دوم این لیمیت دیگه، هر جور تست میزنی بهتر جواب میگیری. این یه چیز شخصیه، یعنی بهتر بدتری نیست. بخونینش، بخونیم، یعنی واقعا یه چیز شخصیه، یعنی یکی یه جوری میتونه بهتر حل کنه که یه جوری. پس شو گزینه دو. اما سوال بعدی سوال 6، از این سوال هری تو کنکور 99 مثل این سوال اومد. هر داره داخلش مثل این سوال اومده، حل کنینو. سوال 6 رو حل کن. خب علی میگه 3، آیا علی همش اول میگه؟ سهر میگه 3، علیرضا میگه 4، 2، 4، دوباره 2، همه گزینه باز 4، 2، 2، 4، اوه جنگ بین 4 و 2. خب باز دوباره 2. خب علیرضا اسمتی میگه 2. اما سوال 6 حل کنیم، بین 2 و 4 و 3 جنگه، یکم بس قطعا غلط. میگه هر نوع پروتئین ترشح موجود در بزاق، جنبندی میخوام بگم خدا، یعنی بری عشق کنی. یعنی چی؟ میگه پروتئین که در بزاق وجود دارد، چشم، الان با هم بررسی میکنیم با یه رنگ زیبا. میگه هر پروتئینی که در بزاق وجود دارد، لیزوزین دارد. خب ببینین پروتئین هایی که وجود دارن در بزاق چندین دستن. اولین و مهمترین که همه شما میدونین آنزیم ها. آنزیم ها ها چندین مدل آنزیم، دو تاشو تو کتاب نام برده. میگه آقا جون یه آنزیمی ترشح میکنه به نام آمیلاز. آمیلاز چیست؟ آنزیم کوچک کننده آمیلوز یا نشاسته. آیا تو دهان، جمله صحیح غلط، آیا تو دهان آمیلاز توانایی داره که نشاسته رو به گلوکوز یا مونوساکارید تبدیل کنه؟ اگه داره یک، اگه نداره دو. آیا آمیلاز بزاق توانایی تبدیل نشاسته به گلوکوز را دارد؟ اگه داره یک، نداره دو. دو نداره، غلط. آقا ما میگیم محل پایان گوارش کربوهیدرات ها روده باریکه، در دهان فقط کوچیکش میکنه اون نشاستمون رو. دیگه چی؟ میگه آنزیم های ضد میکروبی مثل لیزوزیم چیکار میکنه؟ دیواری میکروب و باکتریا رو از بین میبره. اما یادت رفت یک پروتئین مهم دیگه داریم عزیز من. این پروتئین دیگه چیه؟ میگیم پروتئین گلیکوپروتئینیه. گلیکوپروتئینه
که آب زیادی هم جذب کرده، که بهش میگن چی؟ بهش میگن آها، بهش میگن آدمت کن، میگن موسین، مرسی، بهش میگن موسین. حالا گزینه رو بخونم. میگه در گوارش مواد غذایی درون دهان میتوانند مؤثر باشن. آقا من سوال دارم، موسین؟ بله موسین، مگه چی کار میکرد؟ ما میدونم آقا جون، موسین باعث میشد که توده غذا لغزنده بشه. وقتی لغزنده بشه راحت تر به معده برسه، پس ما میگیم آقا جون داره کمک میکنه دیگه. بالاخره بگو باشم آنزیم ها چی؟ آمیلاز بله، اما لیزوزیم که در گوارش غذا تأثیر نداره، برای همین غلط میشه. اما دو، میگه به وسیله های یاخته مستقب بر روی شبکه رشته پروتئینی و گلیکوپروتئینی تولید میشود. آقا این خصوصیت کدوم بافته؟ گزینه دو خصوصیت کدوم بافته میبینم؟ آقا من اینجا مانیتور دارم، همه چیو میبینم. تایپ کن، تایپ کن، تایپ کن، تایپ. دمت گرم، دمت گرم، دمت گرم. بافت پوششی. آقا میگیم شبکه رشته پروتئینی گلیکوپروتئینی، گلیکوپروتئینی که هم جنس موسین هم هست، قشای پایه است. همه بافته پوششی ما قشای پایه دارن. میگیم بله قشای پایه هم دارن. میگه اینا رو کی میسازه؟ میگیم غدد دهان، جمع‌بندی غدد دهان. در دهان یه عالمه غده وجود داره، غدد بزاقی، سه تا جفت بزرگ علاوه یه عالمه کوچیک، ترشحاتشون یکیه، بناگوشی هم از همه بزرگتره. میگیم همشون غده هن، بافت پوششی هن، پس همشون قشای پایه دارن. بله گزینه دو جوابمونه. سه، میگه تحت تأثیر فعالیت هماهنگ ماهیچه آروار گونه و زبان ترشح میشون. آقا تحت این هماهنگ ماهیچه‌های آروار گونه و زبان، این واسه چه کاری بود؟ این واسه چه کاری بود؟ این واسه چه کاری بود؟ این خصوصیت چه فعالیتی در دهان ما بود؟ اینکه همزمان آروارها و گونه و زبان همگی با هم گوارش مکانیکی و تکلم، دقیقاً تکلم و گوارش مکانیکی. میگه پس غلط. میگه محیطی رو فراهم میکنه که برای فعالیت بهتر آنزیم‌های گوارشی لازمه. خب اوکی، ما میگیم این مثلا موسینه یکم آب داره اونجا جذب میکنه، داره این کار انجام میده، ولی نقش اصلیش نیست، نقش اصلیش آبیه که داره ترشح میشه. این هم غلط شد گزینه دو. این هم جنبندی ترشح در دهان و غدد بزاقی و همه اینا. اما سوال هفت، سوالی است از عکس کتاب درسی. یه چند تا نکته خفن خابیده شده تو این عکس میخوام بگم. شما آخرین نسلی هستین که این عکس تو کتابتون وجود داشته و نسل بعدی شما پاک شده، اصلا کلا قدر رو پاک کردن. حلش کن. سوال هفت، اما اون صندلی خودم فقط بیارم. آقا سوال هفت حل کن، سوال هفت حل کن، سوال هفت حل کن، من میبینم. سال هفت، سال هفت بودو بودو بودو. خب خب سه داریم. سپر عزاده کجا بود؟ چی کجا بود؟ صندلی اون پشت. عکس، این عکسه، این عکسه سپر برای شما پاک شد. تو یازده همین دیگه، تو پاک شده برای شما. همه میگن سه. خب سال هفت، نظر همه بر سه. خب اما سال هفت، ببینیم بچه ها، سال هفت که گفتین گزینه سه، در دام طراح افتاده اید. بله بله صد درصد. فکر کردیم همین راحتیه؟ فکر کردیم دیگه اومدی سر دو تموم شد. خب یک بس. خب محلش میکنم. ببین اولا که این بافت، بافت غده است، نوعی بافت پوششیه. نکات مهمش، میگیم آقا جون سه نوع بافت پوششی توش دیده میشه. میگیم یه سری یاخت‌های ترشح کننده، یه سری یاخت‌های ایجاد کننده مجران و یه سری یاخت‌های پوشاننده بافت غده. میگیم هرچی از سمت مجرا به سمت انتهای بافت میریم، یاخت‌هامون بزرگتر میشن و علاوه. میگه نشاسته را، میگه امکان ندارد موادی که از غده شکل مقابل ترشح میشه نشاسته را به ترکیبات دیساکاریدی و مولکولای درشت تبدیل کنه. میگیم میتواند کی؟ میگیم آمیلاز بزاق. آمیلاز بزاق کارش همین بود، ته زورش این بود، این که بتونه نشاسته رو به مالتوز تبدیل کنه، نوعی دیساکارید. میگیم بله امکان داره، کی گفت امکان نداره؟ میگه مخلوطی از ترشحات فقط سه جفته غده برون ریز موجود در آفره دهان باشن.
میگه امکان نداره موادی که از غده شکل مقابل ترشح میشه از بافت پوششی غدمون مخلوطی از ترشحات فقط سه جفته غده برون ریز موجود در افدام باشه. آقا داره میگه توی دهان ما موادی که تو بزاق میبینیم فقط مال اون سه تا جفت غده بزاق بزرگ بزاقیمون نیست، اون کوچیکا هم دارن همونا رو ترشح میکنن. خب اینم داره همونو میگه دیگه، میگه امکان نداره مخلوطی از این ترشحات فقط مال اون سه تا جفت باشه. بله مال اون کوچیکا هم هست، پس امکان نداره. گزینه دو جوابه، اما سه و چهار چرا غلطه؟ میگه که توسط اندامی تولید شود که در زیر و موازی با محل آغاز گوارش شیمیایی پروتئین ها قرار داشته باشد. آقا این داره کیو میگه؟ کدوم اندامو میگه؟ اگه راست میگی، اگه خیلی خفنی، کدوم اندامو داره میگه؟ آباشه کلا خودش داره کیو میگه، گزینه داره کیو میگه. فاطمه معده نه، این گزینه رو کیه؟ تو کنکور 99 همین جمله اومده، کیه؟ آقا با هم دعوا نکن. این کیه؟ روده نیست، روده غلط آریان. اس دمت گرم. پانکراس رو یاد حضور بده. دمت گرم. میگیم پانکراس رو داره میگه. آقا جنبندی پانکراس، میگفتیم پانکراس چیا داره؟ بذار جنبندی توپ بهت بگم. پانکراس چیا داره؟ ببینیم بچه ها، اینا رو همه رو تست دادیم. الان قده‌های معده رو جلوتر تست میزنیم، اما پانکراس اول جنبندی بکنم. بچه ها نگاه کنید. پانکراس یا لوزول معده اندامیست موازی و در زیر معده. میگیم اوکی. میگیم اولا دو تا بخش داره، برون ریز و درون ریز. درون ریز انسولین و گلوکاگون رو به خون ترشح میکنه، برون ریز هورمون ترشح نمیکنه. چی ترشح میکنه؟ میگیم انواع آنزیم های گوارشی به همراه یه عالمه NaH3O3 یا عامل قلیایی کردن روده باریک، کیموس روده باریک و الی آخر. دو تا مجرا داره که یکی به صورت مستقیم به 12 راه داره، نمیشه مجراها، و یکی هم با صفرا مشترک شد. داره میگه امکان نداره این قده توش وجود داشته باشه یا بافت پوششی وجود داشته باشه. پانکراس همشون قده است دیگه، داره جزای لانگرهانس. میگه با کمک ماهیچه اسکلتی، آروارا و گونه ها غذا رو به توده قابل بل تبدیل کنه. بله میگه آجون مواد شیمیایی ترشح میکنه به همراه ماهیچه اسکلتی، آروار و گونه ها که گواش مکانیکی میکنن، هم شیمیایی هم مکانیکی با هم پیش میرن، پس امکان داره. غلط. دیدی آقا شکل ساده، متن ساده، اما غلط انداز. گزینه دو شد جواب. تا اینجای کلاس اگر انرژیت خوب بوده، اگر همه چی رو فهمیدی، یه عدد 6 بفرست. 6 به افتخار همه. دمتون گرم. خیلی باهاتون حال کردم. اما واسه جلسه اول خدایی دمتون گرم. اما سوال بعدی میخوایم درباره گوارش صحبت کنیم. خود گوارش مواد. سوال 8 حل کن. سوال 8 بودو. خوب. بابا سلاطین، همه دو. خوب آباریکالله، آماشالله، دمتون گرم. خوب بریم حلش کنیم. داره میگه چی؟ بریم حلش کنیم. داره میگه گوارش فلان چیز غذا در لوله گوارش نمیتواند قشنگ گوش کن. میگه گوارش شیمیایی نمیتونه در اثر تحریکات شبکه عصبی لایه ماهیچه باشه. کی گفته؟ آقا یه سوال، اصلا از کجا همینطوری که حرکات کرمی و قطقه کننده در اثر تحریک کشیدگی اون لایه ماهیچه ما پیام میفرسته به مغز و مغز دستور میده که حرکات شروع کن، همین کشیدگی به مغز پیام میده که آقا جون آنزیم ها هم ترشح کن. بدن ما از کجا میفهمه آنزیم رو ترشح کنه؟ یکی از راهاش همین کشیدگی است، پس میتونه. میگه گوارش مکانیکی غذا در لوله گوارش نمیتونه در اثر تاثیر آنزیم ترشح شده غده بزاقی بر توده غذایی باشه. آقا گوارش مکانیکی وابسته به مکانیکه، یا حرکات قطقه کننده است یا جویدنه، آنزیم توش تاثیر نداره. و داره میگه در اثر تاثیر آنزیم ترشح شده بزاق، نه گوارش مکانیکی نیست، گوارش شیمیایی.
سه، میگه گوارش شیمیایی به دنبال ترکیب توده غذای جوید شده با آب باشه. میگه نمیتونه به دنبال ترکیب توده غذای جوید شده با آب باشه. میگیم کی گفته نمیتونه؟ میتونه. آقا این آنزیمای ما دارن در بزاق ترشح میشن. بزاق بیسش مایع است، آب. گوارش شیمیایی داره انجام میده. میگه گوارش مکانیکی غذا نمیتونه منجر به کاهش آسیب یاخت‌های لای ماهیچه دار بشه. آقا یه سوال، این گزینه لایه ماهیچه دار چیست؟ منظورش کدام لایه است؟ ببینم کسی میدونه؟ آقا منظور اون که نوشته لایه ماهیچه دار کیه منظورش؟ اسفنکتر نیست؟ نیست. طبق متن کتاب درسی بگو ببینم کیه؟ کی انقدر به متن مسلطه؟ مری؟ نه نه، مگه فقط مری؟ مخاط؟ فاطمه؟ مخاط؟ نگم فاطمه گفته مخاط. معده؟ نه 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 نه، لایه ماهیچه دار منظورش از اون چهار تا لایه است. داره میگه داره به اون لوله گوارش ما به یکی از اون چهار تا لایه آسیب وارد میکنه. داره میگه لایه ماهیچه دار منظورش کدومه؟ نگاه، داره نمیگه لایه ماهیچه ای، داره میگه لایه ماهیچه دار، لایه مخاط، لایه مخاط. آقا یه سوال، مگر گوش کن، میخوام به وجد بیای، مگر لایه مخاط ما داخل ترین لایه لوله گوارش ما در جایش مگر ماهیچه دارد؟ اگه داره یک، اگه نداره دو. مگر مخاط ماهیچه داره؟ رگ نه، رگ نه، خودش، رگش نه، خودش، خود لایه مخاط ما ماهیچه داره؟ آره. کجا؟ کجا بعد؟ کجا بعد؟ اگه راست میگی شما که همتون میگین داره، کجا؟ ماهیچه مخاطی. مرسی سار، مرسی سار. نگاه کن اینجا رو، اکثر بچه ها نمیبینن اینو، اکثر بچه ها نمیبینن. آقا من همه سوال ها رو دارم از رو کتاب میبرم جلو، بچه این سوال ها از سوال های سخت و مهم بوده. اما نگاه کنیم، خواهش میکنم تو رو خدا اینجا رو نگاه کن. داره میگه انقباض یاخت‌های ماهیچه مخاط روده، اوه، انقباض یاخت‌های ماهیچه مخاط، ماهیچه مخاط. آقا ما در لوله گوارشمون در بخش روده باریک علاوه بر اون لایه ماهیچه‌ای که طولی و حلقوی داره، در مخاط هم ماهیچه داریم. کو بهش میگم ماهیچه مخاطی. تو کجا رفته؟ میگیم توی پرز رفته. این یاخته ماهیچه مخاط اعصابش از کجا میگیره؟ میگیم از زیر مخاط میگیره. میگیم به چه دردی میخوره؟ میگیم آقا جون باعث میشه که این پرزه چینای حلقویمون تکون بخورن، غذا بهتر جذب شه. پس فهمیدی اگه گفتن در لوله گوارش آیا به جز لایه ماهیچه‌ای در جای دیگه ماهیچه دیده میشه؟ میگیم آره، لایه مخاط در روده باریک. پف، چه نوع ماهیچه‌ای؟ ماهیچه صاف، تکستهی، تحت تاثیر اعصاب. اینا واسه کنکور 1400 سپه، اگه بعضیش میگم بهتون. پس این یاخته ماهیچه‌ای وجود داره، برو اصلا عشق کن. برگردم به سوال. خب داره جمله چی میگه؟ داره میگه گوارش مکانیکی غذا در لوله گوارش نمیتونه منجر به کاهش آسیب یاخته لایه ماهیچه دار یا مخاط بشه. چرا میتونه بشه؟ اگه غذا کوچیک نشود میزنه فاتحه اون مری ما رو میخونه، فاتحه اون روده باری که ما رو میخونه. پس میتونه. غلط. کیوفه نمیتونه. عجب سوالی بود. آقا تو زیست شناسی کسانی موفق هستند که هر چهار گزینه را بخوانند، کسانی موفق هستند که وقتی دارن تست میزنن توی خونه و توی سالن مطالعه، تستا گزینه های غلط رو هم بررسی کنن ببینن چطور درست میشه، گزینه های درست دیگر رو بررسی کنن ببینیم چیکار میکنیم. اما سوال 9، میخوایم درباره فرآیند بلع صحبت کنیم. درباره فرآیند بلع سوال 9 حل کن. سوال 9 حل کن. آها فاطمه 2، علی 2، سپر 2. خب آره آره، آرومتر توضیح میدم، شک نکن. مریم 4، سحر 2، نگار 2، هستی 2، زهرا 2، مهدی 2، غزاله 2. خب دیگه اس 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 1 توکتن. خب حلش کنیم.
میگه در یک فرد سالم در رابطه با فرآیند بلع غذا و ورود آن به معده. ببینیم بچه ها در کتاب درسی حلق و میگه یه چیه چی؟ دو تا کلمه رو کنار هم گذاشته، گفته چی درباره حلق؟ چهار راه مایچه. مرسی مریم. کلمه کتاب چهار راه مایچه. چه نوع مایچه؟ میگه مایچه اسکلتی. میگیم چهار تا راه داره. آقای قربانزاده چشم، راهشو بگم. چشم، الان میگم، نگران نباشه. میگیم از یک سمت به دهان راه داره، از بالا به بینی، اما چهار راه نیست. آره به شیپور و استاشم راه داره، ولی طبق کتاب درسی ما میگیم حلق چهار راه مایچه. بله به شیپور و استاشم راه داره، به حلقم به خال شیپور. آره میدونم به شیپور و استاشم راه داره، میدونم. اونو بذاریم کنار. میگیم دهان از بالا به بینی یا دماغ راه داره، از پایین در جلو نای و در عقبش مری قرار گرفته. این درست یا غلط؟ آقا نای جلوه یا مری جلوه؟ نای جلوه یا مری جلوه؟ اگر از جلو نگاه کنیم نای جلوه. مرسی. نای جلوه. نگاه این بیارم پایین میشه نای جلوه. میگیم بینی سر راهش یه اندامی داره به نام زبان کوچک. چند تا نکته مهم میخوام بگم تو کنکور سراسری 1400 بعید نیست که بیاد، یعنی بعید نیست که نیاد. در ابتدای اینا هم یه اندامی دارم به نام اپیگلوت یا برچاکنای. میگیم زمانی که غذا داریم میخوریم یه بخش اولیش ارادیه و در ادامهش به صورت غیر ارادی ادامه پیدا میکنه. ارادی و غیر ارادیشو توضیح بده. میگیم اینجا یه زبونی داریم، وقتی میخوایم غذا رو قورت بدیم خودمون غذا رو قورت میدیم، زبان اصلی به سمت بالا میره و غذا رو به سمت عقب هل میده. این تا اینجا. نکته دوم میگیم اما در ادامهش به صورت غیر ارادی ادامه پیدا میکنه. یعنی چی؟ ما میگیم آقا جون زبان کوچک راه بینی رو میبنده. یه سوال دارم، زبان کوچک ارادی بسته میشه، یعنی قضا که داره رد میشه میبندش، یا اینکه نه ناخودآگاه و غیر ارادی بسته میشه؟ خب مرسی فاطمه. غیر ارادی. چرا میگیم غیر ارادی؟ آقا میگیم یادت باشه زمانی که داریم استفراغ میکنیم قبل از اینکه قضا به دهان و بینی و حلقمون برسه، بینی زبان کوچک بینی رو میبنده که این قضا از دماغمون نیاد بیرون دیگه. پس میگیم زبان کوچک به صورت غیر ارادی بسته میشه. اپیگلوت هم به صورت غیر ارادی میاد روی برچاکنای میگیره و قضا وارد مری میشه. حالا بریم شروع کنیم. میگه افزایش چین خوردگی معده بلافاصله پس از شل شدن بنداره انتهای مری رخ میده. این سوال از تو کتاب درسی بسیار بسیار موشکافانه طراحی شده، اما چگونه، از کجاش؟ اینجا رو نگاه کن چی میگه. اینجا رو نگاه. ورود غذا میده. میگه پس از بلع غذا، یعنی وقتی که روده هم از مریمون گذشت، معده اندکی انبساط پیدا میکنه. انبساط بچه ها یعنی کاهش حجم یا افزایش حجم. انبساط یعنی کاهش حجم یا افزایش حجم. حجم. انبساط یعنی آقا جون افزایش پیدا کنه حجمش، افزایش حجم. میگه زمانی که غذا داره مری رو رد میکنه، معده اولش یکم انبساط پیدا میکنه، یعنی حجمش افزایش پیدا میکنه، یعنی که چین خوردگیاش کم میشه و انقباض کرمی معده به صورت موجی بعد از اینکه غذا وارد شد آغاز میشه. یعنی ما میگیم قبل از ورود غذا به معده هم از چین خوردگیاش کم میشه، بعد از ورود از غذا هم چین خوردگیاش بیشتر کم میشه، معده کش میاد. میگیم طبق کتاب درسی. پس میگیم این داره گزینه یک چی میگه؟ سوال 9 گزینه یک داره میگه پل ورود غذا به معده افزایش چین خوردگی معده بلافاصله پس از شل شدن بنداره انتهای مری. آقا ما میگیم چین خوردگی هامون با ورود غذا چی میشدن؟ کاهش پیدا میکردن. آقا این چین خورده است، زمانی که باز بشه چین خوردگی هامون کم میشه دیگه، حجمون داره افزایش پیدا میکنه. این کتاب ویرایش امسال نه این کتاب مخصوص کنکور 1400.
میگه دو، میگه شل شدن بنددار انتهای مری بلافاصله پس از رسیدن حرکات کرمی به انتهای مری رخ میده. میگیم بله، میگیم بله. اگه گزینه کاهش بود درست میشد، چون گفته بلافاصله پس از. آره درست میشد، چون میگیم زمانی که بنددار انتهای مری شل میشه یعنی غذا داره وارد معده میشه پس باز میشه. گزینه دو میگه زمانی که بنددار انتهای مری شل بشه کی شل میشه؟ میگه بعد از رسیدن حرکات کرمی به انتهای مری. بله، وقتی که حرکات کرمی غذا رو به انتهای مری رسوندن بعدش بنددارش شل میشه دیگه، چه زوازی. سوال بعدی، گزینه بعدی میگه حرکت توده غذا به عقب دهان با فشار زبان بخش ارادی بلا فاصله پس از آغاز حرکات کرمی در مری رخ میده. آقا غذا اول باید وارد مری بشه بعد حرکات کرمیش ادامه پیدا کنه دیگه، داره میگه این قبل از اونم، این غلط جا به جا گفت. میگه بالا رفتن زبان کوچک و پایین رفتن برچاک نای بلا فاصله پس از انقباض دیواره مایچه حلقه. ما میگیم بچه بالا رفتن زبان کوچک و پایین رفتن برچاک نای باید قبل از ورود غذا به حلق اتفاق بیفته. چرا؟ چون میگیم غذا ممکنه بری تو بینی، قبل از اینکه غذا به اون حلق ما برسه این دوتا عمل انجام میشه و بعد غذا وارد حلق میشه. آقا این تست فوق‌العاده بود از نظر من، از شخص من تست فوق‌العاده بود. من امسال تو آزمون گاج و آزمون قلمچی دو تا تست از این ترک کردم دادم، انشالله که میاد و میبینیم. از همین مبحث ترک کردم، اونایی که گاج و قلمچی میدن تو سال 12 هم قطعا میبینم اون دو تا سوال منو، که سوالی هم هست که سوال سنگینیه، یعنی سوالای جونداری. اما سوال بعد، سوال 10 درباره صحیح یا غلط بودن صحبت کنید. این سوال تیپ جدیدی از سواله، این سوال تیپ جدیدی از سواله و برای خود ما، برای خود من جالب بود این سوال رو قرارش دادم. سوال 10 4 داریم، بعد بعضیا 2 زدن. خب در ادامه، خب برم تو. خب 2 درسته بقیه غلط. خب بین 2 و 4 جنگ. حلش کنیم. من برات حل میکنم قشنگ داستانشو بگی. خب حلش کنم برات. میگه که چی؟ میگه گلیکوپروتئین موجود در بزاق یعنی موسین با جذب میزان اندکی آب. ما گفتیم آجون موسین در اثر جذب یه عالم آب به وجود اومده، پس غلط. میگه همه مایچه‌های اسکلتی مؤثر در فرآیند بل فقط به صورت ارادی به انقباض در می آیند. آقا 2 غلطه. چرا 2 غلطه؟ ما میگیم تو بخش غیر ارادی عمل بل، میگیم در مایچه اسکلتی حلقمون حرکت کرمی ایجاد میشه دیگه، میگیم بله. میگیم حرکات کرمی در حلق و ابتدای مری که هنوز مایچه‌مون اسکلتی هم به صورت غیر ارادی داره ادامه پیدا میکنه، پس این هم غلط. گزینه 1 داره درباره موسین صحبت میکنه. آه با هم یه چند دقیقه چت نکنیم. گزینه 1 میگه موسین با جذب آب بسیار زیادی تبدیل به موسین میشه اون گلیکوپروتئینه. این داره میگه مگه همه مایچه‌های مخطط ارادی نیستن؟ ناکن داره میگه ارادی هستن ولی انقباض. آقا مایچه‌های اسکلتی، یه سوال، آیا مایچه اسکلتی به صورت غیر ارادی هم میتونه انقباض پیدا کنه؟ مایچه اسکلتی به صورت غیر ارادی؟ بله. انقباضش غیر ارادیه اما عصب‌دهیش به صورت ارادی انجام میشه. اما انقباض غیر ارادی هم داره، مثل انعکاس ها، مثل این فرآیند بل. ما میگیم حرکت کرمی که در اثر مایچه اسکلتیمون داره در ابتدای مری و حلق به وجود میاد انقباض غیر ارادی داره انجام میشه، پس این هم غلط. گزینه 3 میگه همه مواد عالی موجود در رژیم غذایی انسان قطعا برای جذب شدن باید آبکاف شون. آقا این جمله غلطه یا درسته؟ تو حلق چه انعکاسی داریم؟ تو حلق انعکاس نداریم، تو حلق ایجاد حرکت کرمی رو داریم
و این ایجاد حرکت کرمی در حلق و ابتدای مری ما به وسیله مایچه اسکلتیه و ما میگیم که مایچه اسکلتیمون اونجا داره به صورت غیر ارادی انقباض پیدا میکنه، چون حرکات کرمی اون غیر ارادی هم. غلطه آقا، سه غلطه درسته. فاطمه میگه غلطه، بقیه هستی، علی، سمین، توکتم، اس اس، آریان، سارا، مهدی، زهرا، نگار، آها، ایزانلو، دمتون گرم. غلطه. آها، یه نفر فقط گفت درسته. کلسترول، بدوز کلسترول. آخا این جمله رو، این جمله. آقا من یه سوال سعی غلط خیلی قشنگ بپرسم. سوال سعی غلط خیلی قشنگ بپرسم. آقا یه سوال، مواد غذایی ما، آیا هر ماده غذایی که ما میخوریم برای ما انرژی تولید میکنه اگر جذب بشه؟ آیا هر ماده غذایی که ما میخوریم و جذب میکنیم انرژی تولید میکنه برای ما؟ نه. مثل چی؟ یه ماده مهم که زیادم در طول روز میخوریم. مثل چی؟ سلولوز. خب سلولوز جذب نمیکنیم. آب. مرسی آریان. آب آقا ماده در رژیم غذایی هست، اما دقت کن این آب واسه این گزینه نیستا. گفته مواد عالی. آب که ماده عالی نیست، آب ماده معدنیه، هیدروژن داره و اکسیژن داره دیگه، کربن نداره. داره میگه همه مواد عالی قطعا برای جذب شدن باید آبکاف شدن. ما میگم غلط. همین سلولوزی که اون بالا ایزانلو گفت، فهیمه گفت، آقا سلولوز، این هم سبزی و گیاه میخوریم، میگیم در دیوارشون سلولوز وجود داره و در لوله گوارش ما سلولوز جذب نمیشه. ما میخوریمش اما سلولوزی جذب نمیشه. برامون غلط. و گزینه چهار میگه مجرای بزرگترین قده بزاقی، بزرگترین کلسترول هم همینطوری میاد فرتی تین شو میداخت. آقا مجرای بزرگترین قده بزاقی انسان، بزرگترین قده بزاقی انسان کجا، کدوم قدمون بود؟ تحت آرواره‌ای داشتیم، زیر زبانی داشتیم و بناگوشی داشتیم. آها، بناگوشیمون بود. میگه ما میگیم آجون شکل کتاب درسی رو زوم بکنم برات. شکل کتاب درسی رو نگاه کن. شکل کتاب درسی بسیار بسیار برای خود من اهمیت داره. دوباره آقا این مجرا رو نگاه کن، این مجرا رو نگاه کن. میگیم قده بناگوشی اگر دقت بکنی مجرای ورودش در بالای دهانه، اما مجرای بزاق قده زیر زبانی و زیر آرواری از پایین دهان داره وارد میشه. چقدر جالب بود شکلش. این داره میگه در مجاورت دندانهای بالایه. میگیم بله صحیح. خب سوال گفته از نظر سعی غلط بودن کدومی که با بقیه متفاوته؟ میگیم ستای اول غلط بود و گزینه چهار گزینه درست بود. آقا تا اینجا کلاس چطور بود؟ ما تقریبا نصف تستامون حل کردیم. تا اینجا کلاس تستا امیدوارم جنبندی کنم برات دیگه. دارم فقط تستای سنگین میزنم، تست خفن میزنم، چون نکته به یاد بدم. این چرت و پرتا و فیلم ها و همایش ها و این داستان ماستان هایی که میان براتون تعریف میکنم ما بدوریم. آقا من میخوام به تو یاد بدم چطور زیست شناسی را یاد بگیری. آقا قراره من نگاهی همه دارم تو کتاب درسی بهت یاد میدم، از تو کتاب نشون میدم. به جزوه بذاریم، جزوه رو داخل گروه گذاشتم، آنجل گروه تازیست 1400، این پایین گذاشتم اسمشو، تازیست 1400. آقا تو اینستا و تلگرام ما رو پخش کنین، من این همه انرژی دارم میذارم، ما رو گسترش بدین. الان حدود 40 نفر سر کلاس ما بودن و امیدوارم هر جلسه بیشتر و بیشتر بشیم. من نظر خودم اینه که تا یک ماه آینده به بالای 100 نفر برسیم تو جلسمون. آقا منو تگ و منشن کنید، این کلاسمون رو اسکرین بگیرید، عکس بگیرید، تگ کنید، منشن کنید، تازیست 1400 منشن کنید، ما پخش بشیم، بزرگ بشیم. من شما رو دوباره منشن میکنم و در کنار هم کمک میکنیم بچه ها خفن و خفن و خفن تر بشن. اما سوال 11 رو حل کنیم. دممتون گرم. ما رو پخش کنیم، بزرگ بشیم دیگه. باشه. این جلسه چون جلسه اولمون بود یکم کارا شلتر، این زمان برتر بود تا رو غلطک بیفته. سوال 11 رو حل کن. سال 11 آخ. خب چهار همه میگن چهار چیه مگه؟ خب
خب بریم وارد تستمون بشیم. بچه ها دوباره میخوام یه چیزی بهت نشون بدم که کنکور 1400 ممکن روش دست بذاره. همتون تو دام طراح افتادین، همتون تو دام طراح افتادین. خب ببینین، درباره معده میخوام صحبت کنم. خوب گوش کن، خوب گوش کن، خوب گوش کن. آقا نگاه کن. خب این شکل شکل فوق العاده مهم. کنکور 1400 سوال میاد، مطمئن باش. ببینین بچه ها، ببینیم بچه ها. آقا دو تا کلمه داره میگه. کلمه اول حفره معده، کلمه دوم قده معده. یاد بگیر حفره کجاست، قده کجاست. وقتی میگیم حفره معده، ما میگیم حفره های معده ما فقط حاوی یاختای پوشش سطحی هن. چی ترشح میکنن؟ میگیم ماده مخاطی به علاوه یه سری ماده‌ای که حالت ژله‌ای دارن، ماده مخاطی به علاوه H3O3 منفی یا بیکربنات که عامل بازه، یه لایه ژله‌ای اون بالا تشکیل میدن تا اون اسیدی که از یاختای کناری ترشح میشه فاتح معده‌مون رو نخوره. میگیم باش دمت گرم. درون قده معده چی داریم؟ آقا میگیم پس حفره معده شامل یاختای پوشش سطحی هن. یعنی با یاختای پوشش سطحی یه نوع بافت پوششی دارن، همه‌شون هم جزء مخاط معدن و یک نوع بافتن، بافت پوششی یک لایه. اما در قده معده من سه نوع یاخته می‌بینم، سه نوع یاخته می‌بینم. اوکی، در تمام قدد معده من سه نوع یاخته می‌بینم. گوش کن، گوش کن. در تمام قدد معده سه نوع یاخته می‌بینم. آقا مگه تو بعضی‌هاش تفاوت داریم؟ میگیم بله. میگیم در بعضی‌ها یاخته ترشح کننده هورمون وجود داره، اونایی که مجاور پیلورن. ما میگیم در هر قده معده یاخته ترشح کننده هورمون ندارم، اما در تمام قدد معده این سه تا یاخته اصلی رو دارم. میگیم یاخته اولی که می‌خوام صحبت کنیم، میگیم یاخته ترشح کننده ماده مخاطی که میشه گفت بیشترین یاخته‌های تشکیل دهنده قده معده‌مون هستن. چی ترشح می‌کنن؟ میگیم ترشحاتون شبیه ماده مخاطی و H3O3 منفی. یاخته کناری دارم، میگیم یاخته کناری دو تا ماده. میخوام از این سوال پزشکی تو رو الان برات حل کنم. خوب گوش کن، دو تا نکته تاکید بگیم. آقا میگه یاخته کناری چی ترشح می‌کنه؟ من میرم تو همین. آقا یاخته کناری چی ترشح می‌کنه؟ من بگو، من اینجا الان جمع‌بندی بزنم. یاخته کناری چی ترشح می‌کنه؟ تایپ کن دیگه. یاخته کناری فقط آیسیه؟ آه از بگو. میگیم یاخته کناری دو تا ماده ترشح می‌کنه. اولین ماده HCl یا اسید، دومین ماده فاکتور داخلی معده. آقا میخوام ترکیبی درس بدم، میخوام ترکیبیات بگم. خوب گوش کن مداد، خودکار از چی داری بده زنیم، فقط سرپا گوش کن. میگم HCl کارش چیه؟ میگم HCl نوعی ماده عالی یا نوعی ماده معدنیه؟ HCl نوعی ماده عالی یا نوعی ماده معدنیه؟ عالی یا معدنی؟ تایپ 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 تایپ. عالی باید توش کربن داشته باشه، عالی باید توش کربن داشته باشه. HCl هاش مثبت، Cl منفی، پس معدنی. میگیم نوع ماده معدنیه، ترشح میشه به کجا؟ آیا آقا HCl، یه سوال دارم، فضای داخلی بدن انسان میشه خون، لنف، مایع بنیاختهی، آیا یاخته های کناری HCl رو به محیط داخلی ترشح میکنن؟ اگه آره یک، اگه غلطه دو. آیا یاخته های کناری HCl رو به محیط داخلی بدن انسان ترشح میکنن؟ اگه آره یک، دو. دمت گرم. به محیط داخلی دارن، به فضای قده و در ادامه به حفره. کار HCl چیه؟ میگیم پپسینوژن رو به پپسین تبدیل میکنن. پپسینوژن چیه؟ میگیم پپسینوژن پیشساز پروتئازهای، یعنی چندین نوع پروتئازه. پپسین چیه؟ میگیم پروتئاز فعاله. ما میگیم خود پپسین هم توی تبدیل پپسینوژن به پپسین نقش داره. ما میگیم آنزیم جنسش از چیه؟ میگیم جنسش از پروتئینه. میگیم از کی ترشح میشه این پپسینوژن؟ میگیم یاخته های اصلی. یاخته های کناری خصوصیت دیگه هم داشتن، بزرگترین یاخته های قده معده بودن. و ماده بعدی که داره ترشح میشه، ما میگیم فاکتور داخلی معده. آقا فاکتور داخلی معده خیلی برام مهمه، خوب گوشش کن، سوال میاد، امسان سوال اومده. میگیم فاکتور داخلی معده کارش چیه؟ میگیم اولا، ذهن من پاک کنم خط اضافی هم اینجا. میگیم اولا
این فاکتور داخلی معده ما از جنس گلیکوپروتئینه. نکته بعد میگیم در جذب ویتامین B12 که نوع ویتامین غیر محلول در آبه، در کجا؟ در روده باریک نقش داره. آقا ویتامین B12 چطوری جذب میشه؟ به چه روشی جذب میشه در روده باریک؟ تایپ کن ببینم کی بلده. ویتامین B12 در روده باریک چطوری جذب میشه؟ در اون اگزوسیتوز یعنی برونرانی، در اون بری دمه گم، یعنی آتپه میخواد وارد یاخته پرس که میخواد بشه، آتپه مصرف میشه، وزیکول تشکیل میده، پس میبینیم در اون بری میکنه. ویتامین B12 برای کجاست؟ ویتامین B12 میگیم یکی از عاملهای مورد نیاز به همراه B9 برای کی؟ برای تولید گلبول قرمز. حالا یه سوال دارم، کسی که یاخته های کناریش مشکل دار باشه آیا میتونه کم هماتوکریتش، کسی که آقا معدهشو یه تیکشو بردارن و خدمت عرض کنم فاکتور داخلی معده به اندازه کافی نداشته باشه، هماتوکریتش میره بالا میاد پایین؟ یه سوال ترکیبی بپرسم. میره بالا میاد پایین؟ بابا شما خیلی عرفین، دمتون گرم، دمتون گرم. آقا بچه های کدوم شهر را این؟ بچه تایپ کنیم اینم بچه کدوم شهر این؟ پایتون و شهرتون رو بنویسین، یه استراتی بکنیم. مریم مشهد، خب بقیه بجنورد، مشهد داریم، بجنورد داریم، شاهرود داریم، تهران داریم، اکثر بچه ها مشهدی هم. قم داریم، خب دیگه دمتون گرم. آقا هماتوگریت شاهرود داریم دوباره، دمتون گرم. آقا رفیق رفقاتون رو بیارین، رفیق رفقاتون رو دعوت کنیم به اون گروهمون، هر جلسه ما شنبه هر هفته هستیم، بیارین بذارین بچه ها همگی پیشرفت بکنن. انشالله که اون وایس هایی که گذاشتم اگه گوش کنیم میفهمی چی میگم، دقیقا لمسش میکنیم، همدان هم داریم حتی. خب ببینیم بچه ها، هماتوگریت یعنی حجم گلبول قرمز به حجم کل خون یا حجم یاخته خون به کل خون. خب زمانی که ما گلبول قرمز کمتری درست بکنیم یعنی هماتوکریتمون میاد پایین و این از این. اما و یه سری هم یاخته داریم به نام یاخته های ترش کننده هورمون، یاخته های حضوری هم برگزار کنیم استاد چشم. ما میگیم یاخته های ترش کننده هورمون در بعضی از غدد نزدیک به پیلور یعنی دریچه انتهای معده وجود دارن. کارشون چیه؟ میگیم ترشح گاسترین میکنن. گاسترین یعنی هورمونی که مال معده است، به خون ترشح میشه، میاد هم روی یاخته های اصلی و هم روی یاخته های کناری تاثیر میذاره، یعنی هم تو ترشح پپسینوژن، هم تو ترشح HCL و هم تو ترشح فاکتور داخلی نقش داره. بریم تستو حل کنیم. تست شماره 11 میگه، خوب گوش کن، میگه در بدن انسان سالم بالغ حفره، حفره فقط چی داشت؟ یاخته سطحی که در مجاورت دریچه پیلور قرار داره. میگه دارای چندین نوع یاخته پوششی مختلفه. غلط، یه نوع یاخته داره. میگه در اثر نفوذ لایه مخاط به لایه زیر مخاط معده ایجاد شده. آقا این مال کیه؟ این مال کیه؟ این توزیع کیه؟ این توزیع کیه؟ این توزیع حفره است، توزیع قده است. ما میگیم قده معده با نفوذ به لایه پیوندی زیر مخاط باعث تشکیل میشه. پس مال قده است نه حفره. میگه هر یاخته موجود در آن پوشش سطحی در تشکیل لایه ضخیم و چسبنده و قلیای سطح معده نقش داره. بله گفتیم یاخته های سطحی ما چی ترشح میکردن؟ گفتیم ماده مخاطی HCl منفی و حالا یه سری گلیکوپروتئین که قلیایی میشد. پس درسته گزینه 3 جوابه و گزینه 4 میگه برخی از یاخته های این حفرات توانایی ترشح نوع پیک شیمیایی بافت پیوندی خون دارن. آقا این مال قده است، چی ترشح میکرد؟ گاسترین. ولی مال قده است نه حفره. سوال تو دام انداخته. نگاه این حفره رو نمیبینی؟ میری سر جلسه آزمون توپ. با اینکه این همه مبحث و خونده غلط میزنش. و یه نکته مهمتر به شما بگم، ما کنکور 99 رو این سیستم اون داریم. دانلود داشتین شما کنکور 99 رو؟ نداری نه؟
بعد از کنکور 99 بهت نشون میدم دقیقا همین سوال تو گزینه 4 اومده، جوابم هست میگیم یاختای پوشاننده سطحی، حالا بعدم بهت نشون میدم. اما سوال بعدی سوال 12 قده های معده در زیر مخاط هستن یا در مخاط؟ ببینید بچه ها، قده های معده رو لایه مخاطی تشکیل داده که در زیر مخاط فرو رفتن، در زیر مخاط فرو رفتن. قده ها رو خود مخاط تشکیل میده. سوال 12. خب آقا سوال 12 رو حل کن. با توجه به این چیزایی که گفتیم ببینیم 12. خب دوباره فاطمه 4، فهیمه 3، SSS 4، NT 3، سحر 3. خب بقیه آها، سمین 4، علیرضا 3، غزاله 4، زهرا 4، تکتم 4. آها بده بیاد دیگه تو دام ترا دوباره نیفتی. خب سارا چهار. خب حلش کنیم قدم به قدم با هم پیش بیا. نگاه کن، یکی یکی گزینه‌ها رو دارم برات چک میکنم و تست میزنم. قدم به قدم با من پیش بیا ببینیم چی میگه. داره میگه که در بدن انسان سالم و بالغ برخی از یاخت‌های پوششی موجود در قدد دیواره معده قطعاً نوعی مولکول گلیکوپروتئینی را ترشح می‌کنند. 12 میگه ماجون گزینه یکش درسته. چرا درسته؟ ماجون اگر دقت بکنی چرا این گلیکوپروتئینی که داره میگه رو ما درست میگیریم؟ ماجون گزینه یک مگه یاخت‌های ترشح کننده ماده مخاطی موسین رو ترشح نمی‌کنن؟ میگیم چرا؟ خب میگه ماجون موسین هم از برخی از یاخت‌های پوششی موجود در قدد دیگه. میگیم بله، پس میگیم از برخیشون قطعاً گلیکوپروتئین موسین ترشح میشه. پس این درست، یک کنار، نادرست نیست. میگه بزرگترین یاخته پوششی، بزرگترین چیه؟ بزرگترین کدوم یاخته است؟ اصلی، هورمون کناری و ترشح کننده ماده مخاطی کناری، ترشح کننده HCL و فاکتور داخلی. میگه در انسان سالم بالغ یاخته های کناری قطعاً مستقیماً در گوارش شیمیای پروتئین نقش دارن. میگیم غلط، میگیم اون HCL ترشح میکنه، میاد پپسینوژن رو به پپسین تبدیل میکنه، پس غیر مستقیمه نه مستقیم. 3 میگه گروهی از یاخت‌های پوششی موجود در قده دیواره قطعاً خدمت عرض کنم که 12 گزینه 2 بچه‌ها ببخشید لازم اینجا یک چیزی بعد حواسمون جمع کن. آقا داره میگه این بزرگترین ها مستقیما در گوارش پروتئین شیمیایی نقش ندارن. آره غیر مستقیما، پس صحیحه، بالایی هم که صحیح بود. گزینه 3 میگه گروهی از این یاخته ها انواعی از آنزیم ها با توانایی آبکافت مولکول های لیپید را ترشح میکنن. این درسته یا غلطه؟ 3 درسته یا غلطه؟ غلط. بله آقا. میگیم چرا غلطه؟ میگه انواعی از آنزیم ها با توانایی آبکافت مولکول های لیپید رو ترشح میکند طبق کتاب درسی. باری کلا میگه یاخته های اصلی پروتئاز ها و لیپاز، نه لیپاز ها، لیپاز یه نوع. این گفته انواعی، غلطش کرده، پس نادرسته. و گزینه 4 میگه گروهی از اونا ماده ترشح میکنن که برای ساختن گوچه‌های قرمز در مغز و استخوان لازمه. بله یاخت‌های کناری فاکتور. دیدی آقا جون توی اونایی که 4 رو گفته بودن تو دام طرا افتاده بودن. آقا کلمه برای من مهمه، کلمه. کنکور 99 با کلمه بازی کرد بچهای مردم بدبخت کرد. کنکور 99 با کلمات بازی کرد آقا جون، با کلمه بازی کرد، با کلمات بازی کرد. اما سوال بعدی، آخرین سوال از فصل دهمون، سوال 13. سوال 13 رو حل کن.
آیا لیپیدا در معده آبکاف میشن؟ خیر خیر، ما میگیم در متن کتاب میگه محل شروع گوارش شیمیایی لیپیدها را در روده باریک میگیریم، تو معده لیپاز ترشح میشه و از کار خاصی نمیکنه. سوال 13 را حل کن. سوال 13 را حل کن. ژنگان برای 12 بله. آقا ژنگان یعنی تمام دی ان آهایی که در یک یاخته وجود داره، یعنی هم دی ان ای هستش، هم دی ان ای میتوکندری و هم دی ان ای خدمت عرض کنم که حالا میتوکندری دیگه، یاخته بدن انسان. آها خب سه داریم دیگه، سه دمتون گرم. خب بقیه خب. اما سوال 13، مرسی میگیم سوال 13 میگه هر یاخته ای در دیواره معده انسان که هدف هورمون گاسترین قرار میگیره، یعنی یاخت‌های اصلی و یاخت‌های کناری، میتواند با ترشحات خود در جذب نوعی ویتامین در روده باریک نقش داشته باشد. آقا هر رو نگاه کن. آره یاخت‌های کناری اوکی، فاکتور داخلی ترشح میکنه، هماهنگه، اما یاخت‌های اصلی ما که تو جذب نوعی ویتامین در روده باریک که نقش نداره. غلط. میگه ماده مخاطی چسبنده ترشح میکنه، یعنی یاخته های خدمت عرض کنم که سطحی و یاخته های ترشح کننده ماده مخاطی توی خود غده. میگه در ژنگان هسته خود حاوی ژن های رمز کننده پروتئین پپسین باشد. آقا این غلطه، ولی جمله فوق العاده مهمیه. دقت کنین بچه ها، من یه سوال دارم. این پپسینی که داره میگه، آیا ما یاخته ای داریم که مستقیما پپسین ترشح کنه؟ پپسین ترشح کنه؟ نه. پپسینوژن، اینو اگر این پپسینه غلطه، ولی اگر میگفت پپسینوژن، اگر میگفت پپسینوژن درست بود، اگه میگفت پپسینوژن درست بود. اینو من تو قلمچی سوال دادم، دوباره میاد میبینی. سه، میگه در ساخت گوچه‌های جدید نقش دارد، یعنی یاخته‌های کناری ما در نواحی عمقی و فرات معده با پروتئین‌های غشای پایه در تماس مستقیمه. میگیم بله یاخته‌های پوششی دارن ترشح می‌کنن فاکتور رو دیگه. میگیم خب غشای پایه هم دارن. و سوال گزینه 4 میگه با ترشحات خود از مخاط معده حفاظت می‌کنن، یعنی پوشش سطحی و ماده مخاطی در افزایش pH این لایه حفاظتی نقش داشته باشد. اما گزینه 4 بچه دقت کنید، یاخت‌های پوشش سطحی هن که در اصل نقش دارن توی ترشح بیکربنات. ما میگوتیم آجون یاخت‌های پوشش سطحی بیکربنات ترشح میکردن و یاخت‌های ترشح کننده ماده مخاطی ترشح میکنن. بیکربنات که درشون نمیکردن، تاکیدم کردم گفتم آجون ماده مخاطی هر دوتا، بیکربنات فقط یاخته پوشش سطحی، ولی هر دوتاشون توی محافظت نقش داشتن دیگه، ماده مخاطی ترشون میکردن. پس هر یاخته ای تو افزایش pH کمک نمیکنه. این از این. آقا فوق‌العاده بودین بچه ها. برای اینکه اکثر بچه ها که کلاس دوازدهمی هم و الان بیشتر تمرکزشون بر روی پای دهم بوده، ما امروز یک گفتار تقریبا نصف گفتار اول خدمت عرض کنم گوارش رو رفتیم جلو. و برای اینکه گزینه 3 داریم میگیم آجون در ساخت گوچه‌های جدید کی نقش داره، میگیم فاکتور داخلی. میگیم کی ترشح میکنش، میگیم یاخته‌های کناری. میگیم که یاخته‌های کناری در نواحی عمقی، میگیم یاخته کناری نوعی بافت پوششیه دیگه. میگه با غشای پایه در تماس مستقیمه، میگیم بله غشای پایه است. آقا دقت داشته باش، ما میگیم که و امیدوارم که جلسه بعدی شنبه هفته بعدمون معلم‌ها احتمالاً 12امتون، کسی از بچه‌ها معلماتون 12ام شروع کردن؟ آها گزینه 4 میگه آقا جون اگه دقت بکنی بچه‌ها، یاخته‌های پوشش سطحی و یاخته‌های کناری، یاخته‌های
ترش کننده ماده مخاطی، میگیم یاخت‌های پوشش سطحی و یاخت‌های کنار، یاخت‌های پوشش سطحی و یاخت‌های ترش کننده ماده مخاطی هر دوتا آب و ماده مخاطی رو ترشح میکنن که در محافظت نقش داره، اما بیکربنات رو فقط یاخت‌های پوشش سطحی ترشح میکنن و یاخت‌های ترش کننده ماده مخاطی که در خود است بیکربنات ترشح نمیکنه و کسی که پهاشو افزایش میده یعنی بازی میکنه اونجا قلیایی میکنهش اون کسیه که بیکربنات ترشح میکنه. ولی گفت اینجا هر یاخته، برای همین غلط. گزینه دو میگیم آقا جون این پپسینوژنی که داره توسط این یاخته های ما ترشح میشه، توسط یاخته های اصلی ما، ژنش اون یاخته داره که میتونه تولید بکنه و این ما میگیم پروتئین پپسینی که درشون نمیکنه، این مال 12 یه ما دیگه میفهمیم این جمله چی گفته. یاخت‌های کناری ناحیه عمقی حفره که نیست، چی گفته بابا؟ یاخت‌های کناری ما تا این پایینا میبینیم دیگه، نگاه کن اینجا رو نگاه کن، اینا دیگه، این یاخت‌های کناریمون نیست، یاخت‌های کناری تا این پایین حفره دیدیم دیگه، تا این پایینا هستش، تو عمقش هست. ایزانلو گرفتی؟ اینم از این، اینم از این. خب بچه کیای کتاب 11 رو شروع کردن به خوندن و حالا تمومش هم کردن احتمالا؟ اینم از این. خب ببینیم بچه ما این چند تا تستی که برای عصب بود و جلسه بعدی حل میکنیم، دمت گرم هست، جلسه بعدی حل میکنیم. چرا؟ چون که اول هم تایممون تموم شده، من کلاس دارم، و هم نکته این که حتما مطالعه داشته باشید و جلسه بعدی ما ادامه این گوارش رو میریم و این کتاب 11 رو حل میکنیم و از اون هفته بعدی 12 استارت میزنیم. بچه ها فوق‌العاده خوشحالم که در کنار شما بودم، امیدوارم که این کلاس به صورت حائز اهمیتی براتون بوده باشه. آقا نظراتتون رو بگین، کلاس امروز چطور بود؟ من دارم برای خودم فیلم میگیرم، داخل گروه میذاریم، امیدوارم که بهتر کنین. آقا همتون، آقا من یه عالمه انرژی خوب داشتم دیگه. اینم از اولین جلسه کلاسمون، امیدوارم که از شهرهای مختلف همدان و قم و مشهد و اینا هم بودیم. دمتون گرم. آقا یه کاری کنین، اونایی که دمتون گرم امیدوارم که مورد تایید همتون باشه. دو تا نکته مهم رو همیشه حواست باشه و در نظر داشته باش. نکته یک، آقا ما رو گسترش بدید، استوری کنید، منشن کنید، تگ کنید پیج اینستاگرام، پیج تلگراممون رو، رفیقاتون رو اد کنید توش، ما همطوری گسترده و گسترده تر بشیم. یه 40 نفری رو امروز داشتیم، انشالله جلسه های بعدی بیشتر و بیشتر و بیشتر بشیم و به کمک شما بتونیم این دیویدی ها و پکیج ها و این کسایی که میان چرت و پرت به بچه های مردم میگن و تو کنکور هم نتیجه نمیگرن و جمع جورشون کنیم، برن پی کارشون. و اگر منشن کردید، تگ کردید منو، حتما تگ کنید که بتونم شما رو بعد منشن کنم. تکلیف نمیگین، تکلیف نمیگم، ولی جلسه بعد یک سامانه ای براتون رو نمایی میکنم که اون سامانه ای که میخوام رو نمایی کنم شما رو در زیستشناسی بیمه میکنه، یه سامانه آنلاینه، میترکونتون، نگران نباشید، فقط ما رو گسترش بدید، یعنی ما هرچی که بیشتر بشیم محل رقابت برای شما بهتره. خستم نباشید، به امید دیدار. جزوه هم میذارم داخل گروه و کانال. برید، خدا به امروتون.